ایناش نه به تشیع تعهدی دارن و نه به شیعیان تعهدی دارن و نه به ایران تعهدی دارن. اینا همونطور که امام علیه السلام فرموده اینا آله دست خارجی ها واقع شدن، آله دست روسیه و چین. و چه کسی از این کار اینا نفع میبره دوستان عزیز؟ مردم ایران نفع میبره، سیاست ایران نه، شیعیان نفع میبرن نه، مذهب شیعه نفع میبرن نه، فارسی زبان ها نفع میبرن نه. شما از هر جهت حساب بکنید نفع نیست. نفع کیه؟ نفع چین، نفع روسیه. اینها خودشون آوردن در بلوک شرق، در بله آمدن خودشان را آلت دست مخالفین آمریکا قرار دادن. بله و در حالی که هیچ گونه ضرری هم نمیتونن به آمریکا برسانن و دارن خودشان را نابود میکنن. همونطور که امام علیه السلام فرمودن که اینها آلت دست بچه ها قرار میگیرن.